سلام به شما دوستان نازنینم، وقتتون بخیر. امیدوارم که حالتون خوب باشه. چقدر خوشحالم که در خدمتتون هستم و امیدوارم که یک جلسه فوق‌العاده رو با هم داشته باشیم. یه سبک جدید از یادگیری زبان با مجموعه برنامه‌های بیشتر از یک خونه. دیگه خونه قرار نیستش فقط یک خونه باشه، قرار خیلی خیلی بیشتر از یک خونه باشه و از اعتمادتون بسیار بسیار ممنونم. خواهش خیلی زیادی که دارم که درخواست و ریکوست نفرستین، کما اینکه ماشاءالله دارید میفرستین که بتونیم گفتگوی خوب داشته باشیم و یاد بگیریم. طبیعیه تو 15 دقیقه قرار نیست معجزه رخ بده، اما قراره یه عالمه چیز یاد بگیریم و مهمترین چیزی که باید تو این جلسات یاد بگیریم این هستش طرز فکرمون عوض شه. تیانا هم به جمعمون پیوستم همین الان. فکر کنم اینترنت خارج خوب نباشه، مثل اینترنت داخلی ما نیستش دیگه، تا بچن زمان ببره. خیلی خوب، تا دوستان بیان و به جمعون اضافه شدن. منم اد کردم تیانا رو و چند ثانیه دیگه. تیانا you need to accept my request. خب لایف سیو میشه ولی باشید دیگه، حالش به همینشه که این مدلیه و انشالله بسته به استقبال شما که چطور دوست دارید کاملا رایگانی برنامه رو ادامه خواهیم داد تا ببینیم که اوضاع به چه صورت پیش میره. میگم مهمترین چیزی که ما اینجا میخوایم درس بدیم طرز فکر انگلیسیه که من به شخصه توی از اغلب اساتید انگلیسی ندیدم. البته اساتید بسیار خوبی هستن، ممنونش هستیم، مثل خانم ارجمند که مدرس زبان مجموعه ما هستن. اینا استثنا، من راجع به استثناء صحبت نمی‌کنم، اما اغلب معلمای زبان فقط گیر میدن، سختگیری میکنن و اعتماد به نفس ما رو از بین میبرن و باعث میشه که ما هدف اصلیمون رو گم بکنیم توی این داستان. Let me add you one more time. Hello. Hello. Hello, Bayam. Sorry Nice to for see the you. delay. No, it's okay. It is my pleasure to have you here. Thank you, Bayam. So today we're talking about how you can learn English more effectively and efficiently. خیلی خوب. میگم امروز میخوام راجع به این صحبت بکنیم که چطور انگلیسی رو خیلی مؤثرتر و با دیگه بالاتر بتونیم یاد بگیریم. Before you start, I want you to let me 4 or 3 minutes to explain why this event happened and what is my opinion and what they need to expect from this lesson. Is it okay? Excellent. Thank you, Bayam. Thank you. خب من اجازه گرفتم که چند دقیقه راجع به در حقیقت این موضوع صحبت کنم که اصلا هدف این جلسه چی هست، ما برای چی اینجاییم، ما میخوایم چی کار بکنیم که اجازه دادن. نکته که باید بهتون بگم دوستان، من زبان انگلیسی خوب نیست. من اگر امتحان زبان بدم احتمالاً اینترمدییت میشم، یعنی سطح متوسط زبان. بسیاری از معلم ها همین الان 2 تا جمله که گفتم میگن آقا گرامرت بده، غلط املایی داری، نمیدونم اکسنتت خوب نیست یا از این جور حرفا و خیلی چیزای دیگه. اما من از زبان به درستی استفاده میکنم، کارم را میفته، تعامل دارم. میدونید اغلب ما یک اشتباه بسیار بسیار بد داریم و اونم این هستش دوستان گلم، ما میریم سراغ این که زبان رو به خاطر زبان یاد بگیریم، یعنی هممون میخوایم انگلیسی رو از یه بچه انگلیسی یا بچه امریکایی بهتر یاد بگیریم، در صورتی که اصلا اینطور نیستش. ما هدفمون این هستش که زبان رو برای کامیونیکیت کردن و ارتباط گرفتن یاد بگیریم. یعنی من میخوام یاد بگم و کتاب بخونم، همین. من اگه بتونم یک کتاب بخونم این کافیه. من اگر بتونم یک در حقیقت گفتگوی ساده و پر از غلط داشته باشم اما طرف مقابل بفهمه کافیه. اون چیزی که مردم تو ذهنشونه اینه که شما باید 7 سال 8 سال 10 سال تمام وقت بذارید تا بتونید انگلیسی رو خوب صحبت بکنید، اما اصلا منظور ما این نیست. من زبانم ضعیفه، پر از غلط تایپی دارم، بدیهیات خیلی از چیزای زبان رو نمیدونم اما تعامل دارم. دانشگاهم انگلیسی، مقاله انگلیسی می‌نویسم، ترم به ترم دارم پاس میکنم و همه این اتفاقا. خب همین الان میخوام توضیح بدم، پر از غلطه اما کارم را میفته. اینو از ذهنتون بندازین بیرون. مؤسسات زبان تو کلتون این فکر رو فرو بردن که شما باید بی‌نقص باشید، شما باید عالی باشید. نه، شما باید اشتباه کنید و الان میخوام با یه عالم اشتباه ارتباط برقرار کنم. So I just explained that
most of people here want to be like native English speakers. So it takes lots of time, and for most of people it's not possible because it takes too much time and too much effort, so it is not possible. But the main goal is communication, and Right. as you said, exactly, as you said, we just need to communicate, and if we can start to communicate, it is enough. And then Exactly. we can improve. So let's start. Okay, so the first key to improving your English and learning English effectively is to start by thinking about English as if you're going to play a computer game or soccer, not as if you were going to learn how to play the piano. Would you What please repeat the last sentence? Not as if you're learning to play the piano. میگن زبان رو اگر میخواین شما یاد بگیریم باید به عنوان یه چیزی نگاه کنید که مثلا مثل بازی کامپیوتریه، مثل فوتبال هستش، با این دید باید نگاه بکنید، نه مدل پیانو. Exactly. So what I mean by that is you start by practicing, not by studying and reading and doing grammar, but you actually start by practicing. And by practicing, I mean listening and speaking. میگن که کاری که ما باید انجام بدیم این نیستش که بشین با کتاب شروع کنی. شما میخوای بازی کامپیوتری انجام بدی، کتاب که باز نمی‌کنی، نیاز داری که تمرین بکنی، بشنوی و صحبت بکنی، نه اینکه گرامر یاد بگیری. قابل توجه اغلب مؤسسات و سیستم آموزشی کشور. Okay? Exactly. And as in soccer or playing a computer game, you don't think about mistakes. You can't think about the mistakes that you might make. You just have to play. And the same as with English. Don't think about the mistakes. Just try. Do the best that you can. خیلی نکته جالبیه. میگن زمانی که شما میخوای بازی کامپیوتری انجام بدی، به اشتباه کردن که فکر نمی‌کنی که بگی وای الان اشتباه میکنم. بازی میکنی دیگه، داری به بازی فکر میکنی. زبان هم همینه، اگه بخوای به غلطات فکر کنی، بگی وای الان غلط شد، وای این اشتباه شد، استرس میده. من همین الان استرس دارم با دوستان، به خاطر اینکه من با خارجی‌ها تعامل دارم استرس دارم، ولی میدونم الان 400 تا معلم زبان میان اینجا نظر می‌نویسن شما بد بودید، اینجاتون غلط بود. البته میدونم کلی معلم زبان عالی هم داریم تو پیجمون. اوکی؟ Exactly. I'm not just translating something, I adding something for interpreting better. Excellent. Thank you. So you must think of English as a tool to communicate, to be able to reply by email or to be able to communicate with somebody in business or in an interview. It's not an art form that needs to be mastered and needs to be perfect. It's just in order to communicate and get your ideas across. زبان انگلیسی برای اینه که ما به عنوان ابزار باید بهش نگاه کنیم. یک طول یا ابزار هستش و ما نیاز داریم این ابزار رو برای اینکه بتونیم یه ایمیل رو جواب بدیم، به ایمیل پاسخ بدیم، به خاطر اینکه تو مصاحبه‌های کاری بتونیم یا با یه نفر ارتباط بگیریم. هدفمون این هستش. یه هنر نیستش که بتونیم تو بالاترین سطوح یادش بگیریم، مثل نقاشی یا مثلا موسیقی خاص که بتونیم سطوح بالا یاد بگیریم. نه، یه ابزار. گیر نکن بگی من باید عالی باشم. ضعیف باش ولی شروع کن. اوکی؟ I have students that have a very low level of English that I can communicate with very well. Big ideas, important ideas. I lost my earring. but I can communicate with them. I have other students who have a very, very high level of English that don't communicate as well because they're too worried about making a mistake. میگم من یه سری دانش آموز دارم و یادگیرنده دارم که اینا سطح زبانشون خیلی پایینه اما خیلی خوب با هم تعامل برقرار میکنن. اون طرف داستان یه سری آدم دارم سطح زبانشون بالاست اما نمیتونن باشون تعامل بکنن و ارتباط درست شکل نمیگیره، بخاطر اینکه همش نگران اشتباه کردنن. میبینید همش تاکیدش روی اعتماد به نفس و اون کانفیدنس هستش. Yes. And
one more thing is that it's important to keep in mind that right now, more people in the world are speaking in English as non-native speakers than there are native speakers actually speaking in English. So most of the time, the majority of the time, you're going to be speaking English with another person that it's not their first language. Exactly. That's what I learned after lots of travels to other countries. After that, I understand this topic. دوستان خیلی چیز باحالی گفتم. میگن آقا اغلب مردم دنیایی که انگلیسی صحبت میکنن اصلا زبون اولشون انگلیسی نیست که تو میخوای عالی باشی، اون خودش هم در و داغونه، فقط میخوای تعامل کنی. و من چیزی که گفتم مردم تا البته بگم این بودش که من بعد از کلی سفر به کشورهای مختلف اینو فهمیدم، ما فقط هدفمون اینه که امریکا، انگلیس و استرالیا، بابا و کانادا، بقیه اصلا زبان اصلیشون انگلیسی نیست و بسیاری از تعاملات ما دقیقاً با همین جور آدماست و این همش برمیگره به اعتماد به نفس. مراقب باشید، یعنی این باور که وای من باید عالی باشم، من میترسم، و اینا رو باید بذاریم که این اصل کاره که اشاره تو جلسات بعدی راجبش صحبت می‌کنیم. اوکی؟ Great. So I think where we're going to start here, Bayam, is just by having people leave comments in English and we'll read them. What I wanted to teach today was who I'm at home with. Of course, we're all quarantined and we're all at home. So I was going to teach you who is in my family. As I understand, would you please repeat one more time? So what we're asking people to do today is to leave comments in English, just as a way to on your Instagram account or on my Instagram. Okay. Yeah, okay. just as a way to practice practice communicating in English, using English as that tool. And what I was going to teach was who I'm at home with, because you're at home, I'm at home, we're all at home on quarantine. So I was just going to teach the people that I'm at home with and what we are doing. اوکی. خب میگن که شما الان به عنوان یه تمرین ساده با هر سطح زبان که دارین یه پست میذارم، مثلا همین یه تیکر رو من جدا میکنم میذارم تو پیجمون، شما یه تمرین کن، کامنت انگلیسی بذار، یه کامنت انگلیسی لطفاً بذار و اونجا بنویس برامون. میگم الان تو هممون هم تو شرط قرنطینه هستیم، آخرش یادم رفت چی گفتش، الان هممون تو شرط قرنطینه هستیم و would you please repeat your last sentence? Share who you're at home with and how you're spending your time. میگن که بگی که با کی تو خونه هستین الان، کیا هستین و وقتتون رو چطور دارید میگذرونید. یه تمرین بسیار ساده، اصلا نگران نباش گرامرت بده، دیدی دیگه آقای منم اصلا بلد نیستم، اصلا نگران باش بقیه چی میگن. هر کسی هم که اون کامنت اونجا بذاره اینو من خودم اضافه میکنم که غلط کسی رو بگیره خره. تمام. اوکی؟ Okay, so I'm at home with my husband, my son, my daughter, and my sister. And I'm spending my time working, but also teaching my children because everybody is at home, trying to exercise at home. Okay, let me translate because I always forget it. میگه الان من اگه اشتباه نکنم با همسرم هستم، پسرم و دخترم تو خونه هستیم، دارم کارامو انجام میدم و ضمناً در حقیقت تکلیفای بچه‌ها رو میگم، به خاطر که همه جا تعطیله الان، نمیتونم مدرسه نمیتونم برم، عیدشون هم نیست مثل ما که مدرسه‌هاشون بازه. Okay? Excellent. I've also been doing a lot of baking at home. Baking. Do you know what baking is? Yes, my wife is a chef. Yes, so making cookies, making bread. Yeah. بله، میگه الان تو خونه نشستم دارم شیرینی و نون میپزم دیگه، مثلا کوکی درست میکنم و چیزای دیگه. Excellent. What have you been doing at home, Bayam? Right now? Yeah, well, no, in general, how have you been spending your time? Yeah, I'm living with my wife, just my wife here, and I just run my business at home by chatting and calling people, online meetings, and things like this. Excellent. Excellent. Yeah. So everybody can leave their comments below of who they're at home with and how they're spending their time.
پرسیدن که الان داری چی کار می‌کنی؟ با کی هستی؟ گفتم من دقیقاً همین سوالی که شما قراره تو کامنت ها بنویسید و من گفتم من الان با همسرم تو خانواده هم کار همیشگیمو می‌کنم، تعامل دارم، جلسات آنلاین دارم و دارم پیش میبرم. این دقیقاً همون کاری که شما باید انجام بدید. Good. Okay, and our next session, Bayam will tell us when our next session will be, and we'll do another English session, and we'll work on some more vocabulary and some more practice. Yeah. Is it possible for Wednesday? Yeah, sure. Wednesday? Mm-hmm. Exactly like this time. At this time is perfect. Perfect. خب قرار بعدیمون چهارشنبه 13 فروردین دقیقاً همین ساعته، یعنی 8:30. ولی برای جلسات بعد برنامه متنوع‌تری داریم، نه که همینجوری اینقدر ساده. الان یه ذره سعی کنیم طرز فکر رو بگیم. But I think for the next session we can talk in two levels. First for beginners, and second for people know English good and they need more information or they need more resources. Is it okay? Perfect. That sounds perfect. خیلی خوب. پس جلسه بعد دیگه تو 2 تا سطح پیش میریم. یکی برای کسایی که تازه میخوان شروع بکنن و یه سطح هم کسایی که حرفه‌ای هستن میخوان یه تکنیکای ریز و چیزای خاص یاد بگیرن. Can we continue this conversation for 10 minutes more? Is it possible? Yeah, of course. Mm-hmm. Okay. So, do you have anything to add? I can add more things if you want. So I can give you an example. I learned how to speak Spanish, but I learned not through reading and not through studying at school, but I learned while traveling in South America. میگن که من خودم یه زبان دیگه یاد گرفتم. خیلی خودش نکته مهمیه. معلمی که زبان دیگه رو بلده خیلی بهتر میتونه توضیح بده. من نرفتم کتاب بخونم اسپانیایی رو یاد بگیرم، رفتم امریکای جنوبی و اونجا یاد گرفتم. I made lots of mistakes. Sometimes it was embarrassing, but most of the time people are so excited to speak with you in their language that they're very forgiving. میگن که اول کار من یه عالمه اشتباه می‌کردم ولی بعد از یه مدت گوش نکردم چون خواستم خودم خاطره رو بگم. Would you please repeat your last sentence? But people in general want to speak with you and they are very forgiving. ولی مردم اکثرشون دوست دارن مثلا باهاتون صحبت بکنن و خیلی آدمای اوکی ان، گیر نمیدن، بخشندگی میکنن، اصلا گیر نیستن روی که غلط داشته باشین. ما که ندیدیم کشور دیگر رو باور کنید خیلی نگران غلط داشتیم چون همش تو مؤسسه زبان معلم خواسته ما رو اصلاح کنه، اما واقعا اینطوری نیستش و اون وقت قشنگ کارت راه میفته و پیش میبری و ما هدفمون اینه زبان رو میخوایم به عنوان ابزار استفاده کنیم. So the key is just to try to speak as much as possible and try to listen as much as possible in English. There are lots of good resources on the internet and including on LOI English's page. We have lots of free resources that you can look at. On your website or your Facebook? On our website and our Facebook page, both. Mm-hmm. Okay. میگن که آقا شما فقط باید گوش کنید و صحبت کنید. ببین همین الان مخصوصا از اینکه اصلا متوجه نمیشید، فقط گوش کنید به صحبت‌های تیانا، متوجه میشید که گوشتون، مغزتون آمادگی یادگیریش میره بالا وقتی شما فقط گوش میکنید. همین واقعا همین. و میگن کلی منبع الان تو اینترنت وجود داره، حالا خیلیاشو خواهیم گفت، ولی سایت LOI که حالا آدرس دقیقش رو حتما در انتها خواهیم گفت بهتون، که سایت خود تیانا هست. تیانا یه مؤسسه بزرگ آنلاین یادگیری زبان داره، این صرفا این معلم نیستش و واقعا لطف بزرگی کرده همراه ما هست. توی اون سایت کلی منبع هست، توی فیسبوکشون هم هست. اینستاگرامو فقط به خاطر ما راه انداختن اما تو فیسبوکشون و اینا هستش. حالا میگیم خیلی داشتم توی اینستاگرام بذارم برام. I have two really good resources on LOI English's website that I'd like to recommend to more advanced speakers. They are the phrasal verb guide and also the idiomatic expression guide. Because if you're an advanced speaker, I feel like these are the two things that most advanced speakers are missing.
Okay, so let's do it step by step. I will open your website first, and I will show how we can do this. میگن الان یه سری منابعی که میخوان در حقیقت کار بکنن و مثلا ایدیوم ها و اینا رو. So this is the website. Let me open it here. Okay, this is the website. SmileEnglishClasses.com. Okay. Good. And if you go to where it says resources. Yeah. Yes. میریم تو قسمت resources یا منابع. Okay. There you see English idiomatic expressions guide. English idiomatic expressions guide. Okay. This is a great resource for more advanced speakers. And you'll also see the phrasal verb guide just below that. میگن این دوتا منابع خیلی خوبی هستن، هم فریزال وربا برای حرفه‌ای‌ها، برای کسایی که ادوانس میخوان میتونن از اینا استفاده بکنن و لذتشو ببرن. There's also quizzes, there's listening exercises, there's tips for learning and improving your English. So, and all of these resources are free and can be used. If they leave comments, LOI English teachers try to correct the comments. میگن خیلی از این آزمون ها، منابع و چیزهای دیگه که وجود دارن رایگانه و اگر شما اونجا کامنت بنویسی، خودش تمرینه دیگه، اونجا کامنت بنویسی، خیلی از معلمای LOI که کارمندانشون هستن میان و اونجا اصلاح میکنن، کمک میکنن و کمک میکنن که یاد بگیرین قسمت آزمون ها و چیزهای دیگه که وجود داره. Great. And Bayam, I've had some people interested in taking LOI English classes, and you and I are working together on that to make sure that people can have access to the classes. اصلا آشنایی ما از کجا شروع شد؟ خب تیانا یه وبسایتی داره که معلمای انگلیسی و نیتیو به زبان اصلی رو در حقیقت وصل میکنه، با اسکایپ تماس بگیرید دیگه. ما از اونجا ارتباط شد، گفتم اینو میخوایم تو ایران بیاریم که حالا بعد خوردیم به این داستانه، حالا خیلی وقت پیش، 2-3 ماه پیش که شروع شد اینا، یه خود موندش داستان، ولی میگم چنین بستری وجود داره و میشه کار کرد که ان شاءالله حتما خبر خوبش رو بعداً بهتون میرسونیم. Great. Bayam, do you have any questions for me about how to improve your English or how we teach English? I just want to say one story about one of my embarrassing mistakes. I don't know it is good in your culture or not, but I know you will forgive me if I made a mistake. So it was about 2 years ago, 3 years ago in Dubai. I was talking in one public speaking course as a student. So let me translate. میخوام یه خاطره تعریف کنم. یکی از خرابکاری‌ها و سوتی‌های افتضاحی که دادم، آبروم رفت و خجالت کشیدم. نمیدونم هم تو فرهنگشون واقعا زشت گفتنه یا نه، ولی میگم دیگه حالا چی میشه، میدونه که قصد بدی ندارم که. 3-4 سال پیش بود، دبی رفته بودم یه کلاس سخنرانی شرکت کرده بودم. The presenter asked each student, tell me how do you start your presentation? And I want to say that in one of my presentation, I started my talk with rope pulling. Okay, this talk was about conflict, and I will help you how to resolve your conflict. So I start with rope pulling. من اومدم بگم آقا ما با روپ یعنی طناب، صحبتمو با روپ شروع کردم. I start my talk with rope, but instead of rope, unfortunately, I said I start my talk with rape. You know, ریپ میشه تجاوز. بعد من دیدم همشون اینجوری نگاه کنن و خیلی چیز بدی بود، آبروم رفت، له شدم دیگه. But after a few minutes, all people understand what was my meaning, so everyone just laugh at me and say okay, and everything was okay after that. But if I afraid that oh God, I made mistake, it is very bad, I never start English and I lose lots of opportunities.
و میگم اگه اونا بعد چند دقیقه خندیدیم و تموم شد و رفت و اینا، علم جلو اینا 1500 نفر دارم تعریف میکنم میخندیم دیگه، چی میشه مگه. بعد ولی اگر من میذارم تو سر کنم وای اشتباه کردم، آبروم رفت فلان اینا، الان این همه فرصت رو از دست میدادم. دانشگاه نمیتونستم بخونم، تعامل نمیتونستم کنم، قرارداد با انتشارات خوب مثل انتشارات پنگوئن نمیبستم و خیلی چیزای دیگه. بنابراین همه حرفم روی این بحث اینه که شما اعتماد به نفس باید داشته باشی. برو خراب کن، هیچ نمیشه به خودت. دیدی؟ Great. Yeah. There are many of those experiences that we have that are embarrassing, but we still make it through, and that's how we learn. You have to make mistakes to learn. میگم یه چیز خیلی طبیعیه. شما از این مثالا خیلی زیاد وجود داره. فقط اصلا باید اشتباه بکن. ببین خیلی جمله مهمه، باید اشتباه بکن تا یاد بگیری. یه بچه وقتی راه میره میخوره زمین که دعواش نمیکنه که این باید بخوره زمین تا بلند شه. Excellent. Bayam, do you have anything else to ask about English or about teaching English or LOI English? Just one more thing, and I want to explain my way to learning English. I didn't attend to English classes. Most of the time I learn it by myself, and this is my way. I want to check it with you. Is it correct or no? First of all, I find the list of 100 words that were very useful in English, not difficult words like 504 or things like this. This 1,000 words, sorry, 1,000 words included is, am, if, then, the, things like this. So I learned the meaning of most repetitive word in English. First, I start with 100 words. And after that, I try to use them and see the things and try to say the name. For example, I don't know, what is the name of this? So I will check it and make a sentence with this. And continue to and try to continue it. Because in Iran, we don't have opportunity to speak with English people. So we need to make exercises like this. Let me translate it and then we will we will listen to your feedback. میگم آقا من چطوری یاد گرفتم 1000 کلمه پرکاربرد انگلیسی. نه اون کتابایی که می‌نویسن مثلا 504 و فلان و اینا، اونا کلمات سختی رو میگن. کلمات ساده مثل is, am, the, if, I am مثلا، اینا جزو کلمات پرکاربردن. اینا رو من اومدم اول اصلا با 100 تا شروع کردم. 100 تا اول که مطمئنم همین الان تو هر سطحی باشین نصفیشو بلدین، مطمئنم بلدین. عددا هستن و توش اینا. لیست رو براتون میذاریم تو پیج، دانلود بکنید رایگان. من با این شروع کردم. خیلی خوب. با این شروع کردم و بعد چیکار کردم؟ و بعد اومدم سعی کردم با اینو جمله بسازم. آقا من نمیدونم لیوان چی میشه، خب نمیدونم. میرفتم اینو سرچ میکردم این چی میشه، حالا در جلسه بعد دیکشنری بهتون معرفی میکنم و خیلی چیزای دیگه. لیوان چی میشه، بعد جمله میسازم. همین یه چیز خیلی خوبه، چون ما تو ایران توریست و اینجور چیزا نداریم تمرین انگلیسی بشه، بنابراین خیلی مهمه. So what is your opinion? Yes, I think this is a great way to start. For example, I had the same thing, but I had the 500 most important verbs in Spanish. So I started with verbs, those action words. Am, does, make, go. And I learned those first. After I learned those, I started to learn a vocabulary of objects. Let me translate. Okay. میگن که این راهکار خوبیه و من خودم چطوری اسپانیایی رو شروع کردم. میگم 500 تا کلمه در حقیقت 500 فعل پرکاربرد رو کار کردم، چون فعل ها اقدام ها هستن، خیلی بیشتر کار میکنم. مثلا میگیم I am فلان، این امه مثلا فعل من هستم، I can من میتونم، I make من حالا درست کردن یا هر جایگاهش داره معنی متفاوت. با اینا شروع کردم و این خودش میتونه یه استراتژی خوب باشه که اول کار یک کمی دایره لغت به خودمون بدیم. Okay? Also listening. Any videos that you can find that are in English, and then you can put in subtitles. After you start feeling comfortable, then turn the subtitles off and just try to get as much as you can. The context, not every word. Don't focus on every word, but try to understand the context as much as you can. Do as much listening and watching in English as you can.
میگن که آقا شروع کنید به شنیدن. انقدر دیگه الان چیزای انگلیسی همه جا وجود داره. اگر متوجه نمیشید زیرنویسش هم نگاه کنید. بعد از یه مدت که زیرنویس رو فهمیدید، البته بعید میدونم زیرنویس منظور زیرنویس فارسی باشه، الان باش چک میکنم، منظورش همون زیرنویس انگلیسیه. Are you talking about English subtitle or a translation in subtitle? This is a great question, because first I would do English videos with the translation in subtitles. Then the next step is to do English video with English subtitles. So you're seeing, listening, and reading. Then the next step is to turn off subtitles and try without subtitles, just with listening. So those are the 3 steps. They work really, really well. خب چقدر خوب شد که پرسیدیم. گفتن که 3 تا سطح. اول ویدیو رو نگاه کن، فیلم رو نگاه کن با زیرنویس فارسی که متوجه بشی. بعد از اینکه یه خورده اوضاعت بهتر شد، زیرنویس انگلیسی، و بعد زیرنویس رو خاموش کن، از بین ببر که بتونی فقط شنیدن تو قبول کنی. این ممکنه حالا برای یکی 2 ماه طول بکشه، برای یکی 3 سال طول بکشه. برای من خیلی طول کشه، برای من 3-4 سال طول کشید، چون من متمرکز وقت نمی‌داشتم و اون اعتماد به نفس مسئله اصلی این بود که نداشتم. خب حالا چیکار بکنیم؟ یه عالمه ویدیو هست، ما براتون یه سری ویدیو میذاریم که این اتفاق بیفته و در حقیقت یاد بگیریم. اما یه جمله بسیار مهم گفت و این بودش، گفت لازم نیست همش رو بفهمید، فقط کانسپت کلی، فقط اون مفهوم کلی رو بفهمید. هر کلمه رو لازم نیست متوجه بشین و این نکته بسیار مهمه دوستان خوبم. قرار نیست همه یه متن رو متوجه بشین. اونایی که فکر می‌کنید یه کتاب می‌خونید 600 بار باید دیکشنری باز کنید، نه، دیوونه میشید. باید مفهوم کلی رو متوجه شید، بعد یواش یواش هی بیشتر و بیشتر متوجه میشید. من به خیلی که میگم آقا چطور انگلیسی رو شروع کنیم، میگم اگه 20% یه چیز رو متوجه شید، یک شروع خیلی خوبه. I add one thing at the end and I want to recheck it with you. I said if you can just start and you don't want to understand the whole text or whole even if you understand 20%, it is good enough. It is a good start. Is it okay? Yes, exactly. Yeah, you don't try to listen to every word. You listen for the idea, the context, or the whole idea. And that means that you don't focus on every single word. It means that you just listen and try to understand. ببین میگه نمیخواد بشین همشو بفهمی، مثلا قرار نیست بفهمی. ببین، گوش کن، بشنو و اجازه بده مفهوم کلی رو بفهمی. حتی خیلی وقتا ممکنه مفهوم کلی 100% مخالفه. اینو نگفتم، من خودم اضافه میکنم. ممکن اصلا 100% اشتباه بفهمی، ولی به خود داری فرصت یادگیری میدی. پس یه کمی باید صبور باشی. Great. Excellent. Bayam, I think that's all I have for today. Exactly. Thank you very much for this session, and I'm very happy because we will have another meeting on Wednesday at exactly this time. Thank you very much for attending to this Instagram live, and also I will share the resources on my stories so people can follow you and follow your website. And yeah, thank you for everything. Great. Thank you, everyone. Thank you, Bayam. Goodbye. دوستان گلم، من یه نکته پایانی رو بگم خدمتتون راجع به بحث زبان که به نظر من خیلی خیلی اهمیت داره و باید حواسمون باشه. اینه که آقا برو گند بزن. حالا من بنده خدا بود نمیخواستم اینقدر دیگه اینجوری صحبت بکنم. برو گند بزن، برو اشتباه کن، برو سوتی بده، برو خرابکاری کن، برو بهترین خودت باش. این فکر که شما یه جمله گفتی بعد وای اشتباه کردم فلان، آقا دیگه از سوتی من که بهتر نمیدونی. میگه سخنرانی تو با چی شروع کردی؟ من با زبان انگلیسی گفتم با تجاوز شروع کردم. خب از این اگه تونستی از این سوتی بالاتر بدی دمت گرم. نمیتونید، پس برید شروع کنید و فرصت از خودتون نگیرید. به خدا که از قشنگترین و لذت بخشترین تجربه‌های دنیا اینه که شما بتونید سفر برید. حالا ان شاءالله بعضی میگن آقا پولش کجاست؟ الان بهتون میگم. سفر برید بدون اینکه لیدر ببرتتون، برید بپرسید، کیف کنید، دنیا رو ببینید. اونایی که میگه آقا پول نیست فلان، اصلا یکی از کارهایی که میخوام بهتون یاد بدم در ادامه اینه که چطوری با آدم‌های انگلیسی زبان ارتباط بگیرید.
پای اینترنت دیگه، همون اینستاگرام که وقتمون رو تلف می‌کنیم باش اخبار رو چک می‌کنیم، میتونه یه ابزار یادگیری زبان باشه. پس لطفاً این فرصت رو به خودتون بدین. دو تا چیزم میخوام بهتون بگم. خداییش تو این زمان ما دیگه پست تبلیغی تو پیجمون نذاشتیم و همه اینا، فقط می‌خوایم حال شما خوب شه، بیشتر از یک خونه باشیم. یعنی واقعاً خونمون یه فضایی باشه که الان تو قرنطینه اوضاع خوب باشه. فردا لایو داریم با یه آرایشگر، همین الان با دکتر بهنام شکیبایی، پروفسور سمیعی دندونپزشکی ایران هستن، برای یک شنبه هفته بعد لایو رو هماهنگ کردن. لایو بزن آقا اگه دندون تو این شرط درد گرفت نمیتونی بری کلینیک، چی کار بکنی؟ این رو گفتم که کار بکنن. و یه عالمه برنامه دیگه، برنامه فردا آرایشگری هست. و آخرین یکی دو تا پست آخر پیجمون رو نگاه بکنید و اینکه این موهای وحشتناک این مدلی منو چیکار بکنن و احتمالاً شما وسایل مورد نیاز رو گذاشتین. بعد کلا تمام اون چیزی که لازم هست برای که تو شرایط قرنطینه اوضاعمون بهتر شه. مشاور روانشناس داریم، مدیریت استرس، بحث خواب و خیلی چیزای دیگه. واقعا می‌خوایم یه کاری بکنیم، بگیم آقا خداییش تو قرنطینه انقدر چیز یاد گرفتم، انقدر اعتماد به نفسم بهتر شد، انقدر انسان بهتری شدم که حد نداشت. حالا این کارایی بود که من می‌کنم. از شما یه خواهش دارم، اگه انقدر بهتر شدین، اگه انقدر چیز یاد گرفتین، لطفاً به اشتراک بزنید، لطفاً به بقیه بگین. به خدا آدم‌ها هر کثافت کاری می‌کنن تو اینستاگرام همه جا منتشر می‌کنن، اما کارهای خوب پخش نمیشه. این خواهش رو ازتون دارم. دوستتون دارم. مراقب خودتون باشید. بای بای. به خودم قول دادم همیشه مرد خطر باشم، قول دادم که بیشتر از یک نفر باشم.